کیلومتر راه رو اون طرف رفته بودیم یا ما پیر شدیم؟ ها؟ یگان وقت با فکر از این میشیم بگیم که عمرم از ما گذشته، ولی میگن هیچ وقت نگوییم که ما پیر شدیم، ضعیف شدیم. همیشه بگوییم که تندرست هستیم، همیشه بگوییم که میتونیم پیش بریم به سوی اهداف خود و به سوی موفقیت هایی که در زندگی خود قرار است برسیم. امی آدمی که هدف نداشت چی بگویم؟ خب به هر حال انسان به هدف دگانه خب باز میفهمیم. به هر حال ما هم به یک هدف آمدیم امروز در همینجا. سلام به گزارش ویژه امروز ما خوش آمدین. ما امروز آمدیم در جنوب کابل که مربوط به ناحیه هفتم میشه. در یک منطقه آمدیم که عجب یک فضای آرام داره. نامش از ریشخور. اما ما دیگه در چند قدمی فامیلیای ریشخور هستیم. ما چند قبل یک گزارش تهیه کرده بودم از او سمت، از بازار ریشخور و از او یکی دو تپه بسیار مقبول که داره 4 سمت کابل بر شما نشان دادم از اونجا. اما امروز آمدیم که فامیلیای ریشخور را به تصویر بکشیم. در گذشته ها این سمت کابل من فکر نمی کنم که زیاد طرفدار داشت. یگان خانه گلی بود نظر به اونمو زندگی های سابق و اونمو فرهنگ ها و اونمو گپا ها. اما رفته که نفوذ زیاد شد، اینی بخشا هم شار شد. حالا کل جای روز به روز دیگه شار شده میره و زیادتر مردم با خوش دارن که این طرف آبادی بکنن و زندگی بکنن. یک دو تا گاو باشه شیری، یک دو تا گوسفند باشه یا دو تا یا زیاد خود که یعنی همین مالداری. یک دو تا یک زمین هم داشته باشه، یگان چیز بکاری از اونمو حاصلش بگیری و زندگی را بچلانی، نه سر باشه و نه صدای باشه و فقط یک سر از زندگی واقعی و طبیعی لذت ببری. به هر حال هستیم در این گزارش با شما که خیلی از وطندارای ما نظریاتشان با ما شریک ساخته بودن که از فامیلیای ریشخور هم گزارش تهیه بکنیم، چون دفعه قبل از یک قسمت نرفتیم. اینمی سرکم مستقیم رفته به دل و قلب امی فامیلیای ریشخور. به هر حال بیاییم که از اون قسمت که وعده کرده بودیم با شما بریم دیگه بخیر به طرف فامیلیای ریشخور و ای که تا چاره گدوات میرسیم، یعنی یک چاره به نام گدوات است. به هر حال برو که بریم. شما خوب هستید؟ بخیر هستید؟ کلای خوب است؟ بخیر هستید؟ دیدم تو رو دور بودیم. از اینجا در موتر دیدم تو پایین شدم، گفتم باشم بلال حفیظ یک دفعه ببینم. یک دفعه تو را دیدم. والا دیگه کسی خوب است ان شاء الله. ما از این منطقه نیستم، گذر میکردم از اینجا میرم. مهمان نبوده باشی جا؟ والا مهمانم نبود، ما میستو یک چکر کار داشتم. یک کار شخصی داشتی؟ او را قصه نکن برای ما. موتر پیدا میشه که از ایرای پل و گلباغ باز بری طرف شهر، طرف دیدانا و چلستونجا؟ تا می فلسطین و کنی موتر است. خب مقصد اینه میگم پیاده نمونی. اگه پیاده هستی که موتر بچه. موتر لینی خواست. ما اینجا کار داشتم، پیش خیاط آمده بودم. باز یک رفیقم کردم برابر شد، گفتم بیا بریم لال حفیظ آمده. موتر تا دیدم. گفت ما میرم کار دارم، گفتم برو دیگه تو برو. ما اونجا پایین شدم باز آمدم گفتم یک بار خالت ببینم. قربان قدمایت خوشحال شدم. همگی میبینید امروز اینجا نوبت اینجا رسیده. چه خدمت کنیم چی کنیم برات؟ سلامت باش لال حفیظ. خدا یک بریم مهمان ما شو. برو با عزت باشی، بخیر باش. یک شیرک بخوانم اجازه است؟ بخوان. میگه ترک ما کردی ولی با هر کی استیار باش، مثل من هرگز نکن با اون کم دلدار باش. از حریم عشق تو هرگز بکشم تا بهان، گردا گرد او تا میتانی دیوار باش. لال حفیظ خودت میفهمیدی. همیشه میگمت که سیم خاردار بگی. بگی قیات خوب است. خوب است؟ خوب است. دلک درد کرد بسیار. نکت دستیاری نداد. ولی از اول گفته بودیم لال حفیظ که می باشی تا مرگ باش. تا مرگ باش. ما پیشنهادم نداده بودم. چرا که گفتم ما دلش ندارم بس. نمیگم که یعنی کلگی به این شکل است. یک تعداد شاید دلایل می داشته باشه نه؟ خب چه؟ یک تعداد شاید مسائل می باشه در زندگیشان.
توافق صورت نمیگیره، فامیلا رضایت نمیداشته باشه، یک سلسله گپا می باشه، اما گذشته از همه گپا درکت میکنم که خوراک آدم کم میشه، درکت میکنم که رنگ آدم زرد میشه. اگر نشانت بدم یال موبایل من خیر باشه، مسیج هاست که میبینه و خیر باشه نه او چیزها رو نشان ندید، چیزها راز باشه. پیش رسیدم درکت میکنم که دستک پایکت میلرزه، درکت میکنم که شو خو نداری. یک شعر دیگه بخونم. سک چی جور کرده؟ یک شعر دیگه بخونم اجازه؟ 100 تا شعر بخون، خمی دلت خالی کو که ابیا لازم دلکت میایم. دلتنگم و دیدار تو درمان من است، بیرنگ براخت زمانه زندان من است. بر هیچ دل مبادا و بر هیچ تن آن چیز غم هجران تو بر جان من است. یک تاکس اجازه هم بگیرم؟ بگی کالا چی کنیم، از کجا بگیم؟ دستمون خوکنش میبینی؟ دیدم که دستک تنیاله میلرزه، برگ درخت. مقصد خانه نزدیک است. برو قربانک، برو با عزت بشی، برو. دایی اول این رقم شدیم؟ ها؟ گزارش خلاص شد. خداحافظی کنی؟ بیا اینال گلکو مانده نباشی. قراریست. جانت جور است. جانت جور است. بخیر است. خانه خیرتی است. مانده نباشی. بچه‌ها جور است. قراریست ان شاء الله. خیرتی است ان شاء الله. شما خوب هستین، بخیر هستین. از من یک دختره که گلایشی بود که تا یک ساعت شانده بودم که حفیظ جان بیاد. کجا سالو؟ ولی خو که دیگه رفت پیش کس. نصیب قسمت در ما بود. نصیب قسمت نبود. خیر باشه. نام تو بگو پخته. هدایت الله زازای یکی از باشندگان فامیلی ریشخور. فامیلی ریشخور. نامش ازم سابق از تغییر نکرد. تغییر نکرد. از اول. گفتی که از امی گلایی اوسو نمی، از امو خاطر گله شده بود که من دفعه از امی گلایی اوسو میرم. نه خود چندین بار تقریبا ما که تعقیب کردیم برنامه را از زیارت سلطان پادشاه و ایستگاه اول دیگه پیش نرفتیم. از او خاطر گلایه کردیم که باش یک دفعه حفیظ جان ببینیم، بالا هم بره یک دفعه می منطقه یک دفعه ببینه. حتما بالا میریم. در ریشخورتان چی گپ از مخصوصا در فامیلیا؟ خداوند هزار بار شکر که امن است، امنیت است. شکر همه چیز آرامی دیگه هیچ گپی نیست. چیزی که دیگه در وقتایش در سابق بعضی کارهای دیگه خلاف شریعت انجام داده میشد یا دوزی بود دیگه فصل خدا بی‌غمیست. خب خانه ها قیمت شده، ارزان شده، زمینش، آپارتمانش که بفهمیم کم کم هوای زندگی کردن همین دورتر از شار زده دیگه خلاص. در میاولای سقوط جمهوریت یک چیزی تغییرات آمد، یک چیزی قیمت ها پایان آمدن، ولی پس حالا خوب شدن، قیمت ها هستن دیگه. تو بسوی چند است؟ بسوی مثلا زمین های زراعتی داریم تا 280 بسوی زراعتی را بسوی را. بچه 280 بسوی زمینش میارزه اینجا؟ زمین های زراعتی افغانی. خب یعنی بسوی 280,000 افغانی. خب به خاطر از اینکه باز حاصل خوب میته، حالا زمین اینجا چی میته؟ خود دیگه 4 فصله خو نمیتن، خود 3 فصله ده و 3 فصلهشون دهقان اصلا دهقان نیست. 3 فصل چی میته؟ خود گندم است، هم گندم است و کچالوس دیگه، ترکاری باب یگان چیزی را کش. ببین خیلی دیگه چی بته حالا؟ دیگه او قچزای 280 روپیه چی بته بچه؟ اگر او باشه خود طبعا چیزایی هست که کش. او یعنی نیست؟ او خود طبعا دیگه 2 ماه و 3 ماه بعد داریم، بعد از اون دیگه او دریا خشک میشه. از کجا میای او تقریبا این دریای ما خو اوی که حالا فعلا در فامیلی ما از للندر دیگه تقریبا سرچشمه گرفت. از دره للندر. از دره للندر. دیگه چند جایی که تقریبا 2 جایش طرف چهارآسیاب است و یک جایش هم دیگه اینی جایی است که طرف چلسیتون و طرفا رفت. بسیار زیاد قابل تشویش است که نمی باشه یا کم میشه؟ چرا؟ والا نه قابل تشویش خو هستن، طبعا دیگه قابل تشویش است. بعضی چا میته نمیته. چا میتن ولی این منطقه خود دیگه بعضی جاها اگر چا کنده باشن کسی خوابش دیگه قابل استفاده هست، اما به حساب خوردن نیست. شور است کمی. او دفعه دیگه ما میگه گفته بودم. مگه ما که ما خودمون نال استفاده میکنیم، میاوی شام دیگه از این منطقه گلباغ
وضو استفاده میشه. استفاده میشن. طبعا بخیر باشید. خدا کمت نکنه. تشکر. خوشحال خدا شدم. خیرتان بود. با عزت باشید. خدا کم نکنه. با امان خدا. به سوی 280 زمینای زراعتی با عزیزی زمینای خانه جور کنن به سوی چند است. مثلا نزدیک هم میشه تا 2 لک هم بتن دیگه از اون بالا باسم مسو. خوب هستی؟ مانده نباشی. قراری است. بخیر. چی گپ است که سو چی بیار چیز آوردی بخوردن؟ شار از شکر. عالی هر کسی که سواری را میگیری میگه که امیسو یا پس اموسو. خدا یارت. قربان سرت با عزت باشی سر فرا. بیا که لالا بریم اینجا چای بخوریم نان. صدا میکنی مشتری سواری که را. حالا مشتری کی است؟ ها؟ مشتری کو که؟ سواری را. چه رقم صدا کنم؟ ولی خیلی نمیره که مرا گفتی سای که پس اموسو سای که میره. کیره؟ ما خوالا برم که تو کی رقم اگه من یار مستی. خدا یارت. لالا حفیظ مقصد اینجا کل لگه خوشت داره تو سود. خدا یارت لالا. قربانتان. بچه با ادب هستی اگر خداوند کمتان نکنه دمی شوخی از این ما یک شوخی کردم همیشه تو تب خوش باش آفرین. ها به زندگی امیر رقم. چیز کار خدمت است لالا؟ چند نفر میبری تا کجا؟ هر چقدر مفت میبرم بیا بالا. خدا مرا نخوام یک تیر داده که میره. در پا 20 روپا. تا کجا در پا 20 تا دو قابات در پا تا شار 20 روپا. تا شار خوبش از دیگه. آه دیگه چطور خوبش نیست؟ کلش از اون نفر سر جلو میشه است. کی؟ این پیسه شریک از دیگه از موازی نداره. رو صحیح سم شریک. خدا یارت. خیر ببینید. اسوی 2 لک زمین اسوی 1 لک اگه به خانه جو دکان 2 دروازه داره. حالا عزیز تو درایم عزیز تو برایم یا عزیز تو بیایم عزیز تو برایم. انتخاب خودت. انتخاب خودم است. درای و برای است دیگه. انتخاب با دست خودت. نه باشی. قراریست. جور بخیر هستی. کلای خوب است. قراریست. شما به خوش چی آمدید. یک سایه کی اخی. قسمت خودت دم سایه یخ. خدای سایه نباشه در میگیره آدم است. هوا دیگه روزگار نیست. قراریست ان شاء الله. بخیر هستی. بخیر سلامت باشید. یک دکان جور کو پیسه را کدام تا نبره یا یک چیز شیشتکی باشی از تو کس چیزی را نبره. خبر مردم تشویق شوند. مردم تشویق و این دکان نیست بلکه مارکت است. سوپرمارکت. یه سوپرمارکت وطنی است. وطنی است. چی داری در این سوپرمارکت؟ این چیزایی هست که ضرورت همین ضرورت کم دیگه. همین چیزایی که دم دست است. این باز از این لوبیا و نخود و آرد چیزای شما است. واتس و بخشی پاپل است و شیر است. جوس است جاری اشتکا میشه. یعنی که یک آدم اگر دو برای کار داشته باشه بره مندهی یا بره گلباغ بره دانباغ میشم پیدا میشه. ها از امو آدمای پخته سابق ریشخور هستی. تقریبا چند سال هستی زندگی میکنی؟ در ریشخور تقریبا 47 سال میشه. آی نام خدا 47 سال هستی زندگی میکنی. بیا به من 47 سال پیش از اینجا را بگو. سال 61 مده ریشخور آمدم. سال 61 سال 61 به ریشخور آمدم. تقریبا چند سال 47 سال 45 46 سال 47 سال. او وقت این فامیلی ریشخور چی رقم بود؟ فامیلی ریشخور فقط چیزی که در اینجا یک به حساب یک تغییرات آمده. قبلا سرک پخته نبود، پخته شد. قبلا این خانه‌های نوآباد نبود، خانه‌های نوآباد جور شد. این بلاک‌های را که این بلاک‌ها بسیار سابقه دیگه از زمان شهید سردار محمد داود خان است که برای افسرهای چیز اردو ساخته بودن. افسرهای اردو میشه خودشان میشه بود باش زندگی میکردن و وظیفه اجرا میکردن. این برای مثل بلاک‌های مکرویان و بلاک‌های تای مسکن یا کروسا جور کرد. اونا رو امیا جور کرد یا کسی دیگه؟ نه ایره فقط خودی از جور کرد. ریاست تهیه مسکن جور کردن. او زمان چی یک زمان بود وقتی ایفای وظیفه میکردی خانه در اختیار دلت از فامیل جمع همه چیز اختیار کاشکال یک چیز هم تو دل بسوزنه و همه چیز برای اطفال برای دخترها برای بچه ها محترم از طرف خود دولت. باز کوپون هم میدادن شاید؟ او وقت کوپون داشتن. چی میداد در کوپون دوران شما؟ کوپون اما چیزایی که مثلا ذرات فامیلی آرد برنج روغن تا قوطی گوگل تا پوش نشد نصیب ما یک دانه کوپون نمیشه راید که بیغم همون را میدادیم و بیادر رئیس سوداها را گرفته پشت کده میبردیم در خانه. همین بهترین زندگی است. فعلا داریم بهترین زندگی است. تو آزاد آمر ندارین سر
قماندان نداری. برو پشت گپ نگه. تو بگی یک گیلاس آب بده، یک بوتل آب بده، یک بوتل آب یخ بده از اونجا. ببخشید. بابا رقم یا ما گرم آمدیم امروز گرمی است، چه رقمی که پس؟ گرم شده نه؟ بسیار زیاد تشکر قربان دستایت. والله اینجا خوب است نه. برق خداری در برق است. فریزر است نه؟ بسم الله. شکر خدایا اگه میاو نباشه آدم چی کنه؟ خب سرمایه زندگی می آب است. بزرگترین نعمت خدا آب است. نمترس. نه اصول دنیا می رقم است. تو که به ما به محبت او دادی، ما به محبت پیسه بدم. قربان اما تو مزه میده. در پا میشه. صحیح است. کم خونیست؟ نه قربان سر. بخیر باشی. بسیار زیاد تشکر. قربان سرت. اینا دیگه 47 سال پیش به این طرفش دیگه تغییر همین سرک و خانه و نفوس زیاد شده بس. بسیار زیاد تشکر. سلام گرفته. رفتیم با مان خدا. بخیر باشی. با مان خدا. قربان سرت. با عزت باشی. خدا کمت نکنه. با مان خدا. پولیو یا فلج یک مرض خطرناک است اما قابل جلوگیری و تداوی می باشد. بیایید با تطبیق واکسن پولیو آینده اطفال خویش را تضمین نماییم. دوستان عزیز، در حدیث شریف آمده است که جسمهای شما بر شما حق دارند و باید از آنها به گونه سالم نگهداری شود. بنان بر ما و شما لازم است که اطفال خود را به کلینیک‌های هلال احمر افغانی و سایر مراکز صحی نزدیک جهت تطبیق واکسن پولیو ببریم تا در آینده از بیماری‌های مختلف در امان بمانند. واکسن کجا میشه؟ بله، مرض فلج یا پولیو قابل جلوگیری می باشد، زیرا این بیماری کشنده و فلج کننده در بسیاری از کشورهای جهان به طور کامل محو گردیده است، اما متاسفانه در افغانستان و پاکستان هنوز هم موارد آن مشاهده می شود. بنابراین در صورتی که تمام اطفال زیر سن 5 سال در زمان تعیین شده واکسن نگردند، خطر ابتلا به این بیماری همچنان وجود خواهد داشت. از این رو از تمامی خانواده‌ها تقاضا می گردد تا در اسرع وقت به کلینیک‌های هلال احمر افغانی و سایر مراکز صحی نزدیک مراجعه نموده و زمینه تطبیق واکسن پولیو را برای اطفال خویش فراهم نمایند. سرمیاشت هر ځای د هر چا لپاره. بخیر باشی. این از این قسمت دیگه شروع میشه. فامیلی های ریشخور چی پخته کده؟ چی پخته کده؟ تصویر بیادر را داشته باش. باشه یک دست بلند که یک تشکری کدیم از پیشت. و بیادر از کجا برای ما نان سلاکت که گفتم چی پخته کده؟ اخ والا یک دانه پیاز و مرچ تازه هم کتش باشه. تشکر از محبتت. تشکر. سعی که از کجا ما را محبت میکنن امرای ما. اینده کجا خانه جور کردن او بیادر. اینه دیگه خروج فامیلی های ریشخور سابق نیست، خیلیم تغییر نمیشه ببینیم. اما مرا گفته بود که در او بغل سرک بریده. باش که این طرف یک تعداد در این سرک خیر اگه این طرف میریم خلاف اصول منطقه موتر نیست دیگه. اینجا در 10 دقیقه اگه یک موتر تیر شوه نه یا 15 دقیقه. اینی قراریست انشاءالله بخیر هستیم. این بلاک های فامیلی های ریشخور است. چی خوب یک جای آرام گوشه جز می صدای گنجشکک ها. باز داخلا که میری یکان درخت سرسبز هم است نه؟ ناجو درخت های سرسبز. یک چیزی هست که به نام بلاک ها از اما به هایی طرف خوبش از دیگه تو نمیشه که مثلا مثل بلاک های شهر زیاد یک ذره پت و پیچیده و یعنی یکان تا میگن تنگ و تاریک نه.
و قدر نیست این تو روشن هوای آزاد خوب. من تا یک گپ دیگه داره، چرا امیر رنگ نمیکنن امیره؟ ها؟ شاید کدام مشکلی باشه، اما از نظر من اگر این بلاکا رنگ شونه مقبولی چند برابر میشه؟ 3-4 چند گفتی از این بچه مقبول میشه. با یک شکلای ماندنش، یک بغلش یک ترپال گرفتن، یک بغلش یک چیز، یک کمک قدر زیاد هم مثلا از اینا نخواد کار داشته باشه. یک رنگ ساده هم که اگر می سفیدش هم میکنن نه که یک ذره پاک ستره معلوم شوه، امی هم خوبش معلوم میشه. مگر او زمانای کسایی که در یا زندگی کردن ها، کسایی که در اینجا زندگی کردن در او زمان این سرک قیر کجا بود؟ خب همینجا خانه برشان من نظر گرفتن، دوران را که کاکای مشاره کرد پیشتر در گزارش اونجا هم رای ما قصه کردن تا که آدم هم یه نمیره. خب به هر حال میبرم شما را او طرفتر. کی بود او بچه؟ کجاست خانه؟ او پس رفت دیگه، او پس رفت خونه آمد. خود داخل دو خیر بانشان دیگه بیرون نمیبراین. بیار دیگه او را کتت نه؟ خواه چی کردی تو؟ خبره بشی شور نخوری که مانده هستی. من فهمیدم مانده نباشی. خوب هستی و خیر هستی؟ قراریست؟ چی کردی و خیرت دیگه رقم خسته و زار و ضعیف معلوم میشه. خسته شدی؟ بله. نام چیست؟ نام عبدالثواب است. عبدالثواب؟ بله. عبدالثواب این میلالای ما چقدر خوش چهره است ها؟ این آدمایی که زحمت بکشه، خاری بکنه، کار بکنه مثل تو آره، نمون تو تر تازه مقبول می باشه. و حالی که چند ساعت کار کردی امروز؟ امروز از 6 بجه صبح تا 2 بجه. از شما خداش هست. بله. این فامیلی های ریشخور چیزی که بیادر خانه از بیادر نان کار داره، خمیر میاره پیش تو؟ بله. کلش نه. کلش میاره. دیگه‌اش از نانوایی میخره؟ دیگه‌اش از نانوایی میخره، دیگه طرف نه. اگر نانوایی ها نباشه فایده تو زیاد میشه. بله. میشه؟ میشه. چند تخته میکنی یک دانه نان؟ یک دانه نان 5 روپیه. 5 روپیه؟ بله. خوبش از دیگه. نیست؟ هست. امروز چند شگر و توگر چی؟ ها؟ توکری. چند توکری آوردن خمیر؟ تقریبا 1.5 دانه را آوردن. 1.5 دانه؟ بله. به یک جان تنهایی خود پخته؟ نه استادم هم است. خب و ماست خودت شاگردکار هستی؟ بله. استاد نیست دیگه؟ استاد نیست داره. حالا با امروز دیگه پرچاو شد 1.5 توکری خمیر پخته شد رفت؟ بله آره. رفت در خانه مردم؟ چقدر خدا دعایت کرده؟ خدا میفهم. نان چاشت خوردی؟ بله آقا خورد. چی پخته کرده؟ پخته کرده بودیم چپس. چپس؟ بله. یگان قطخ مطبخ یگان ترکدری یگان چیزایی دیگه جور کنیم. وقتش نیست. ما از شهر از چپس میگریزیم امی جان پشت ما رو اعلان نمیده. ها؟ چطور؟ خوب است. یگان شوروا باشه یگان استر کنیم. چطور؟ خوب نیست؟ ببین نانوایی و ایجا که رفتی همیشه مزه میتکم چی باشه. یگان چیزی که تر کنیم. بله. این حال آمدیم سر اصل گفت که مکتب میری؟ مکتب نه. چرا؟ خلاص کرد. شک پس ولی یک لحظه آلمزی گفته بودم که چرا مکتب نمیری؟ مکتب خلاص کردی؟ تو چند سال است؟ 17. چند سالگی مکتب رفتی؟ 6 سالگی. چقدر وقت میشه خلاص کردی؟ نیم سال اول. نیم سال اول؟ چی تصمیم گرفتی که بخیر بری کدام رشته را بخیر بخوانی؟ هر چی خوش آمد. نه یک چیز خو فکر کن، به یک چیز خو علاقه باید پیدا کنی، تو هم نمیشه که آدم بگه هر کدامش. چی بفهم دیگه باز پیسهش نیست، وقت پیسه پیداش باز فکر شام نکنم. معلوم میشه که بچه بسیار زیرک با استعداد است. همون رقمی که استاد شدنش شیشتنش از کار خسته و مانده شیشته، بسیار بچه باهوش با فکر. امروز قصه کت خوشم آمد، مگر خانه امی روزگار یگان وقت خراب. اقدر ما را فشار میده که ما یگان وقت به فکر از این میشیم که رشته را انتخاب نکنیم، اول غم پیسه را بخوریم باز بریم در فکر رشته شیم. بله. صحیح است نه؟ بله. میشه تو انتخاب کو، برو چند چانس که در کنکور داری امتحان بده، باز تا وقت خدا مهربان است که باز 100 کار کنی، پیسه کرایه برای دم دولتی خو بخوان. خدا مهربان. صحیح است؟ بله. وعده است؟ وعده است. بخیر باش. خدا.
خدا کمت نکنه. بیش پس در جای کرد. بیش قرارم تو پرت خدا. پیسا را حساب کردی؟ بله. چی کردیش؟ استادم میره. با تو چیز نرسید؟ با من 1.5 صد رسید. اونمو حلال فکر کو 1.5 میلیون است. بله. بیشک بس. قربان بامان خدا. بامان خدا. بخیر باشی. خب. اگر امروز فکر میکنم که نان زیاد خورده من ذره زله شدم. یک ذره هوا گرم است. این طرف بلاکا و این طرف هم دیگه کلش یک سره پخته. بچه اینجا هم یک بازار لیلامی هست. ها؟ چی بخرم برات بوت یا چبلی؟ کرمچ؟ باشه سعی کنم که سلام خوب است بخیر است. مانده نباشی بیادر. کجاستی تو نه یک او یخ دادی ما را نه یک دوغ که مانده نباشی. سلام. خودت خوب هستی؟ های نام خدا مانده نباشی بیادر. ما خوردیم دیگه برای بخیر باشی. چی آوردی بیادر در نام چاشت؟ قراریست انشالله بخیر هستید کلای خوبه. بریم داخل یا اینجا گپای ما را داشته باشیم؟ تو بیاد یک خبر این که اینجا هوای سرد که گرم از داخل. قراریست انشالله کلای خوب. من خوردیم. تو مهمان هستی بیادر یا صاحب دکان؟ صاحب دکان رویم هستی. خب شریک. والا حالت است که دمو یک کار اگر خرد باشه کلان باشه مجبور هستی که یک چیزی را پرتی شریک شوی. با یک نفر سرمایه مشکل است. حال شما دو تا شریک هستین دیگه. والا. چقدر پیسه انداخته یک شریک دیگه هم کار داره 3 شریک یعنی 4 شریک. ما کار ما خراب است. ولی بیایم. نه بگو چند انداخته که ما یک شریک میشه بچه شریک. شریک شیم چی گفتی؟ برو همین فیصدی شبه چند فیصد شما شریک هستین که ما پس ما والا درست من دیوالم هستم یا تو گفت بیکار بودم میگه قراره میجه بیشه سودا تا تو شریک کار شدی ده شریک ده پیسه از دیگه این حالا ما فهمیدم ما بیکار بودم دیگه بیا قرار بشیم خیر ببینی تو خو بیادر اینی بیادر ایرام قبول کرده که باش که ما هستم یک بیزه به من گفت پیسه است تو بیادر دویدن سر ما جور نامده نه بری نه قیخ باز در جان آدم هم میزنن نه خوب آدم است بخیر باشید حال زنده من در ایره میجا بردی و بیادر حال یعنی که ما گفتم که حال کل جای شار شده میره حالا دیگه چیزی اطراف نگویم دیگه شار بگویم فامیلی دیگه در ناحیه ایساد میشه در ناحیه هفت است دیگه بود چبلی کرمچ کلش از مندهی آوردی؟ کلی از مندهی آوردم میکنه یک چیزا که غریبی مریبی طرف توکل به خدا دیگه امیری صاحب یاد خب کاری نباست. خب و قرار باز میشه دیگه. میشه؟ یاد یک جوری 30 روپه 40 روپه میمانه. خب کدام جوره کرمه چه خوبش نداری با این بچه؟ چرا نی بتی ولی شاید نوار کوتا. تو بیار یک جوره کرمه چند نمبر است؟ پای چند نسه باشه؟ خب 39 39 است. 39 چند مجھے ایک حق سر ما داریم که بگیر. نه قربانت باید مایره باید بخ که میخریم برش که بس هم صحیح پیسه مایسا بتا تو نه که مفت ما باز در جای هوره مفت خوشش آمده تو مفت پیسه بتا اما تو نیست کاکا بیا تو یک در پالیم بیا که قصه کنیم بیا دقا آوردیم بیا چی کنیم گمش مانده نباش. سلام علیکم ماندانا بخیر چطور هستی خوب هستی جان جور است خوابودی غرض نه والا ما گوش گرفته بودیم خدا راستی خوب گفای من نفهمیدی که توستی پسند که برای من تو والا من استاد میبینی بسیار میبینه بسیار ما میبینه شما بزرگوار هستین خدا شما رو کم نسازه این او بچه این کرمچ در پایت میه خوبش نیست؟ ها؟ این مگم یک کمک کلان نیست؟ اینی چطور است او بچه برات؟ میگه رنگش بدلم نیست دیگه کدامش هست؟ دیگه اونو کدامش هست؟ اونو هست کدامش هست بگو تو آفرین نامه که چیز؟ آسیا آسیا جان آسیا دیگه یک رقم برام آمده از خانه دیگه که بیخی آسیا را گرمی کرده دیگه خواهی یخی دیگه
خب خیر است. ایرا بان که بازی کمره خود بان خودش سعی کنه این هر کاری مرا جنجال میده. اگه در نان خوردن است، اگه در کار است، اگه در بود خریدن است، ما از دست از آدم به بینی رسیدیم. امیری صاحب ما خو برنامه دوره دیدیم هر وقت در تلویزیون هزارش میدی بخیر باش. یعنی دیگه 20 روپه و 30 روپه غریبی میکنه ان شاء الله که میکنه. خدا مهربان. شکر. امروز آمدیم که فامیلی ریشخور خبر بگیریم که چی میگذره. از امروز تا میسم یک دکان شما را دیدیم. خب ولی دکانا چرا نمیباشد؟ دکانا اون طرف بیشتر طرف بازار. ایستگاه دو است ایستگاه. ولی این طرفا چرا دکان جور نمیکنن که شهر بازار شوه یک ذره؟ میشه. السلام علیکم. خیرس ان شاء الله بخیر است. اقتصاد مردم ضعیف است که از پیسه نداره. این دکان‌های اکثریتی که بسته است نمیشود. امارت اسلامی اینم یک خواهش میکنیم بگو دمی شهر دست پروشاره چی میکنه؟ یک کار میکنه دست پروشاره. یک روز میدوانه باز 5 روز پس میمانه. یک جای برش انتخاب کنه یا اینمی جای انتخاب کنه. چمن حضوری انتخاب کردن خوب بدل از وانه دل از وانه بود خو یک جای دیگر انتخاب یک تغییرش بدن که بالاخره یک توافق شود دیگه. توافق شود کجا اوضاع چیزی نمیگه دیگه شهروندی. یعنی یک ذره گدودی باز به باد. گدودی از بعد اینمی رو گپی از ریسته بیدا جورش بسیار زیاد تشکر. بخیر باشین. نان داخل او به شک. هر ما از نان خوردن ماندم شما رو برید که ما اومدم. شما برین ما که دختر کا قسم میکنم میایم. همونجا بشینین. برین مزاحم نمیش. ها دخترا کدام قصه نداره کدام ترانه نداره. خیره ما هم دقیقه آوردیم. ها؟ اینی داره. بگی دیگه اینجا بیا استاد چو بخور. آفرین نام خدا. اینجا دیگه. نمیخوانی؟ ها؟ ما برم خیر. ها؟ تو خیر. خداحافظ کن. خیر طرف یک بای کنین طرف کم. او طرف یک سعی کنین. و یک بای کنین. آفرین. بریم دیگه. خداحافظ تو. امیری صاحب چی است؟ اینا در فارسی چی میگه و در پشتو برش؟ خب لاون میگه چی میگه؟ خب شما چی برش میگه؟ کدو دوغ گرم کده. کدو. خب کدو. ما چی میگیم ما بچه؟ اینا در پشتو میگن کدو میگه. کدو. لاون میگه کسی برش. لاون. کسی دوغ گرم کده میگه نمیشه یادش بره میگه. ما یک چیزی داریم به نام قروتی. قروتی نیست. خب یا ما فکر میکنم میج نداریم از این. نداریم. نخواد داشته باشیم داریم. ما یک قروتی داریم. چه قسم قروتی است؟ یک ذره پیاز سیر سرخ میکنن او مندازن زیاد. باز دونمو یک ذره یک چکر هم اندازن. امیری صاحب ما خوی چرا نیافتیم مسکره. اون مسکه پاکتیم سایه از یک دوسه پاکت که گرم کنیم واو میشه. بعد ماست داشت پردازیم. میشه. خوش شکر که می رقم فرهنگا و رسم و رواجا و غذای متفاوت داریم از هر جا و از هر رنگ از وطن خودم. از بسم الله کمی شکم سیر میکنه یا نه؟ چرا نه؟ خلاص دیگه. والا اینه باز چی خوب چکنی هم میخوره کتش ها؟ چکنی هم خانگیه. او به شرطی باید بخوری یک با من. چیز هست یا والا مزه کرد. ما به خدا نه دیگه گرم بایدان دیگه. نه دیگه تر کردی دیگه. والا یه تذکره از بلگوده یکمی مای جوزه است. جوزه لی داخل میشه. نان یکمی که چی پیدا کنه خشکی. بعضی چیزا را بسیار میخوریم و نان خشکم میخوریم کدش. دو گرم کردگی وطنی بگیم نگم. لاوند میگه توی دیگهش چی بود؟ کدو. به خدا من این 3 هفته دیگه ریشگی کنم که تا یاد نوش جانش تقریب. گله کردیم که چرا رنگ نیست یک طرفش پرد مانده نباشی؟ خوب هستی؟ بخیر هستین. کجا میری بخیر؟ برو بخیر بری. جانم هستی. او قربان سرت.
I love you too. میگه چه خوب یک بچه که اجتماعی هم دنیای خود. اونجا یک تصویر داشته باش از اینی خانه که باز چه خوب گلکار ماندن، چه خوب یک فضاوک جور کردن. اگر ما بریم به طرف چهارراهی گدوات فکر میکنم فرصت گزارش ما هم دیگه باز زیاد میشه یا وقتش برای امروز هم قدر کفایت نمیکنه. اینی هم بود فامیلی های ریشخور. البته با یک تعداد قصه کردیم، مصاحبه کردیم، گپ زدیم و دیگه مسائل ها را دیگه به روایت تصویر باز شما ببینیم. اینمی سرک را که من از اونجا آمدم از اون قسمت گولای یک تا به اینجا مستقیم به چهارراهی گدوات وصل شده که با سمت نوبرجه چلستون و دیدانا و این قسمت ها رفته سرک وصل شده. صدای میز خوش نمیخوره سر آدم ماندم که متیر شود و این سرک مستقیم به گلباغ و بازار ریشخور و این قسمت ها. یعنی یک زمانی که سرک نبود خو این وضعیت خانه و این باشندار نبود دیگه. وقتی یک جای سرکش جور میشه نفوسش زیاد میشه. حال راستی هم کمی هر جای شعار شده میره دیگه. همونطور نیست؟ بقیه این قسمت باز برای یک گزارش بعدی انشاءالله هستیم. فرصت ما تمام است. کمی و کاستی را به بزرگواریتان ببخشید. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل. خداحافظ.